سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش اومدید. در این ویدیو می‌خوایم در رابطه با دمنوش‌های ضد کلسترول مطالبی رو با شما در میون بذاریم. اولین دمنوش چای قرمز یا هابسکس میباشه. یکی دیگر از انواع چایه که میتونه استفاده از اون برای کاهش سطح کلسترول بد خون مد نظر داشته باشید. این چای مثل بسیاری از خوراکی‌های قرمز دیگه سرشار از آنتی اکسیدانه که منجر به کاهش التهاب بدن و اکسیداتیو شدن اعضا میشه. بنابراین خواص مبارزه با سرطان رو هم در خودش جا داده. این چای قرمز علاوه بر کاهش تریگلیسیرید و کلسترول بد منجر به افزایش کلسترول خوب در بدن میشه. دومین دمنوش چای اولانگ است که از انواع خوش‌طعم چای می باشه که خوشبختانه در کشور ما هم به فروش میرسه. چای اولانگ برای حفظ سلامت قلب بسیار مفیده. نوشیدن این چای باعث کاهش کلسترول بد خون میشه. جالبه بدونید که مصرف این چای سطح قند خون رو هم به خوبی مدیریت کرده و مانع از بالا رفتن اون میشه. تمامی این عوامل در کنار هم باعث بهبود سلامت قلب و بهبود سلامت عمومی بدن میشود. میوه بعدی زالزالکه. عرق زالزالک برای کاهش کلسترول و درمان چربی خون بسیار مفیده. برخی از مطالعات ثابت کرده که عصاره زالزالک سطح چربی خون رو بهبود میبخشه. کلسترول و تریگلیسیریدها دو نوع چربی هستند که همیشه در خون وجود دارند و در سطح طبیعی وجود این دو نوع چربی کاملا طبیعی بوده. نقش بسیار مهمی در تولید هورمون و انتقال مواد مغذی در بدن داره. به همین دلیل عرق زالزالک برای کسانی که دارای کلسترول بالا هستند توصیه میشه. دمنوش بعدی دمنوش شوید می باشه. اگرچه استفاده از دمنوش شوید در شرایط خاصی مثل افسردگی و بارداری به هیچ وجه توصیه نمیشه و میتواند اثرات منفی به دنبال داشته باشه، اما در صورتی که موارد نیستید و شرایط خاصی ندارید میتونید از دمنوش شوید برای کاهش کلسترول بد خون استفاده کنید. شوید سرشار از آنتی اکسیدان قند خون رو تنظیم میکنه و میتونه حتی برای لاغری هم مفید باشه. همینطور در کنار دمنوش ها استفاده از بعضی عرقیجات گیاهی هم برای کاهش کلسترول خون توصیه میشه. بنابراین اگه تا به امروز هر بار که صحبت از عرقیات گیاهی شده فقط به گلاب فکر کرده اید، جالبه بدانید عرقیجات مفید دیگری هم هستند که هر کدام برای دسته ای از مشکلات مفید می باشند. در این میان عرق شوید و عرق آویشن به کاهش کلسترول خون کمک شایانی میکنه. دمنوش بعدی میوه عناب هست. عناب درختی از تیره سنجدیان هست که قابل رویش در مناطق گرمسیری، خشک و مقاوم در برابر کم‌آبیه. عناب به خرمای قرمز و خرمای چینی هم معروفه. اگرچه خاستگاه گیاه مشخص نیست، اما عده‌ای تصور میکنن که آسیای جنوبی شبه جزیره کره و یا چین بوده. شاید قابل توجه باشه بدانید که کشور ایران دومین تولید کننده عناب در جهانه و در ایران در قسمت خراسان جنوبی که قطب تولید عناب نامیده میشه محصولات فراوانی رو هر سال به بازار عرضه میکنه. همینطور وجود آلکالوئیدها و ساپونینها در تصفیه خون و سمزدایی از خون مؤثر بوده و به عنوان آنتی اکسیدان در مقابله با عوامل بیماریزا در کاهش استرس و تقویت سیستم ایمنی بدن مفیده. عناب سرشار از آهن و فسفر که هر دو برای گلبولهای قرمز مفیدند. با دریافت این عناصر از عناب گردش جریان خون افزایش یافته و اکسیژن رسانی به اندامها بهتر انجام میشه. مصرف روزانه چند عدد عناب میتونه باعث تنظیم گردش خون بشه، چرا که عناب برای تغذیه خون معروفه. همینطور وجود پتاسیم از عناصر حیاتی روی بدنه که در میوه عناب وجود داره و در تقویت سیستم قلب و عروق و همچنین در کاهش فشار خون موثره. همچنین عناب به کاهش فشار خون کمک کرده و از خطرات قلبی شخص رو مسئول نگه می‌داره. به همین جهت استفاده از دمنوش عناب بسیار برای بدن مفید می باشه. برای تهیه دمنوش عناب فقط به یک قوری و مقداری آب نیاز دارید که این دمنوش رو تهیه کنید. علاوه بر عناب می توانید زرشک و زنیان نیز در دمنوش خود بریزید و همزمان از خواص چند محصول با هم بهره مند بشید. این دمنوش بهترین نوشیدنی برای کاهش چربی خون خواهد بود.
دمنوش بعدی مخلوط بابونه است. بابونه یکی از گیاهانیه که دمنوش اون بسیار پرطرفداره و به دلیل خواص آنتی اکسیدانیش میتونه خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی و سرطان رو کاهش بده. دمنوش مخلوط بابونه ترکیبی از خود بابونه، سبوس برنج، گل رائی و زیرفون میباشه. این دمنوش علاوه بر طعم خوش خود میتونه فواید گیاه بابونه رو به بدن برسونه و باعث تقویت سیستم ایمنی بدن و کاهش استرس بشه. دمنوش مخلوط با بابونه فواید بسیاری داره: بهبود سلامت گوارش و قلب، تقویت سیستم ایمنی بدن و کاهش کلسترول از جمله خواص این گیاه میباشه. برخی پژوهش‌ها نشان دادن که بابونه میتونه در کاهش فشار خون و کلسترول بد خون هم مؤثر باشه. دمنوش بعدی استفاده از میوه زرشکه. دمنوش مخلوط میوه‌ای زرشک ترکیبی از قرقات و میوه نسترن تهیه میشه. این دمنوش مزه ترش داره و سرشار از آنتی اکسیدان‌ها و ویتامین‌های مفیدی مانند ویتامین B و C میباشه. در زرشک ماده‌ای مفید و دارویی به نام بربرین وجود داره که میتونه این دمنوش رو برای درمان‌های بیماری‌هایی مانند سرطان، چربی خون، فشار خون، مشکلات قلبی، مشکلات ریوی مؤثر بسازه. دمنوش ترکیب میوه زرشک رو میتوان یکی از بهترین دمنوش‌ها برای کنترل چربی خون برشمرد و از خواص بی‌نظیر اون برای کنترل چربی خون استفاده کرد. همینطور در انتها باید مراقب تداخل دارویی با این دمنوش‌ها هم باشید و لازم به ذکره که پس از مصرف این دمنوش‌ها نباید انتظار درمان فوری چربی خون رو داشته باشید. بسیاری از مطالعات اشاره کردند که استفاده از این دمنوش‌ها ممکنه بیش از 2 ماه طول بکشه. در اینجا 3 مکمل قدرتمند و ضد کلسترول و چربی رو هم براتون معرفی میکنیم. اولیش عصاره برگ زیتون هست. استفاده 1000 میلی گرم کپسول عصاره برگ زیتون در روز نشان داده افرادی که مبتلا به فشار خون بالا بودن رو کاهش داده. مطالعه دیگر ثابت کرد که افراد مبتلا به فشار خون بالا در مقایسه با افرادی که از دارونما استفاده میکردند، کلسترول و فشار خون رو با مصرف عصاره برگ زیتون کاهش دادند. دومین مکمل مخمر قرمز یا برنج مخمر قرمز میباشه. استفاده کپسول 1200 میلی گرم 2 بار در روز همراه با وعده‌های غذایی میباشه. مطالعات نشان داده که شکل اختصاصی مخمر قرمز کلستین میتونه سطح کلسترول رو کاهش بده و این گیاه مانند داروهای تجویزی استاتین عمل میکنه. به همین دلیل مخمر قرمز رو نباید بدون نظارت پزشک مصرف کنید، به خصوص اگر از قبل برای کاهش کلسترول از استاتین مصرف میکردید. و سومین مکمل پسلیوم یا گیاه اسفرزه میباشه که توصیه شده 10 تا 30 گرم در روز مصرف بشه و همینطور میتونید این مکمل رو 2 الی 3 بار در روز 1 ساعت بعد از غذا مصرف کنید. مصرف پسلیوم فیبره که به کاهش سطح کلسترول و همچنین سطح قند خون کمک میکنه. اگه داروی دیابت مصرف میکنید قبل از مصرف پسلیوم با پزشک خودتون هم مشورت بکنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که در پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.